عرض سلام و درود و خسته نباشید خدمت تمامی دوستان گل. حالتون چطوره؟ تقریبا میشه گفت آره دیگه حاجی، بعد یه جوره 15-16 روز تازه داریم اولین ویدیو رو ریکورد میکنیم. ویدیوهای قبلی که ما همه رو ریکورد کردیم همشون مال قبل بوده و از قبل ریکورد کرده بودیم. دو تا اتفاق خیلی بد افتاد حقیقتا. صرفا در جریان باشین. حالا DLC جدیدم واسهتون به عشق همتون خریدیم همین الان که بریم ریکوردش رو انجام بدیم. دو تا اتفاق افتاد. یکی که اول از همه من یه دونه حمایت تروریستی خوردم کشیر و یه هفته عجیب غریب. با این حال میتونستم ویدیو بزنم، استرایک قبلی نداشتم، نمیدونم چرا یه همچین حالتی پیش اومد و اینا. حالا کار نداریم. آره یه لایو قدیمی که حالا دعای شماهاش و اینجور چیزا بازی کرده بودیم اون به چخ رفت. بعد از این ماجرا یه هفته ما نتونستیم ویدیو بذاریم. این به کنار. حالا چرا داداش میگی آقا یه هفته خب نمیتونستی، چرا مثلا 10 روز بعدش رو نتونستی ویدیو بذاری؟ آقا چشمتون روز بعد نبینه، تو والیبال و اینا پام کشته شد. یعنی تقریبا همین الان 2 هفته کامل 15 روز در حال تو فاز ریکاوری شو داستان. الان خدا رو شکر الحمدلله الذی به معرفتکم خوبه. یکم باد داره، حالا نمیدونم شاید مجبورشم برم عکس بگیرم در نرفته باشه بعد 15 روز و اینا. آره درگیر اینا بودیم. حالا که دقیقاً کجا بودیم و اوضاعمون چیه. هارس فایرون به خدا انقدر دلم تنگ شده بود بازی نکردیم. دیدی چند سال بازی نکردیم هارس فایرون وانیلا. به هر حال بریم آپدیت جدید ببینیم داستان و ماجرا چیه. هیت سیو و اینا نداریم. نیو گیم آپدیت اون چیزایی که حالا من دیدم و اینا مربوط به ژاپن و کشورهای آسیایی و اینجور چیزاست. اصلا کلاً داستان فرق فکوله و جریانات به هم ریخته شده است. حاجی اول از همه ببینید بهتون گفتم من هارس آف آیرون رو بدون هیچ پیش زمینه گاهی بعضا چی بشه حوصله‌شو داشته باشیم با پس زمینه میایم آمارشو میگیریم که ببینیم جریان چیه. اول از همه آقا به چشممون که میاد اینه که آقا چین نقشش عوض شده. اینجا قبلا یک کشور بود، اینجا تقریبا یک کشور تا 3 کشور. اوه خیلی کشوره. خیلی دوستم بدونم جنگ الان چین چه شکلی و چه جوری شده و چه جوری اینو میخوان مقاومت بکنن در برابر ژاپن. نمیدونم حالا کدومشون اوپی شدن. ما از اون طرف فیلیپین رو داریم با فوکس های جدید و جذابگونه. این طرف هم تو آسیا خودمون فعلا خبری نیست دیگه. هنوز من کمپین ایران و مسائل مختلفش و کمونیستا و اینا رو همه رو نرفتیم. آره به هر حال ما آپدیت رو داریم. یه خدا وکیله باهاتون رو راستم یه حسی بهم میگفت آجی این DLC ارزش خرید نداره. بریم ببینیم واقعا ارزش خرید داره یا چی. آیرون من مود رو غیر فعال میکنم که بتونیم کشورها اینا رو راحت سویش بکنیم. ببینیم جریان و داستان چجوری میشه. لایک کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. در مورد کسب ما حمایت میکنن گم بچا حمایت بکنید دمتون گم. حالا من لینک کانال دوم حالا چرا لینک کانال یوتیوبی رو دومی نذاشته. خب پا به اینجوری شد که اصلا نمیتونستم درست حساب بشینم. هم کمرم درد میگرفت، یه چیزی هم زیر پام گذاشته بودم ولی خب درد میگرفت آویزون. ولی الان اوکیه خدا رو شکر. خب آقا اول از همه ببینیم چیا اضافه شده. این چیه؟ فکشن. حاجی اومده اینجا یه چیزی تحت عنوان فکشن اضافه کرده. خب ببینید خیلی واسه من مهمه چه کشورهای فکشن دارن. تگ انگلند. ببینیم اول از همه با شروع بازی ما با آیکونا کار داریم. فکشن اینتیویشن. یا خدا جیزس کرایسیس. مثلا این 58% چیه؟ او لیدرشپ ممبرها و اعضای مختلف که اینجا وجود داره. او خب ببین اگه تو ملنیوم دان بچه اینجوری دارم بگم تو ملنیوم همچین چیزی اضافه بکنه احتمالا سازمان ملل رو خواهیم داشت. احتمالا دارم میگم چون احتمالش هست دیگه یه فکشن کامل درست بشه. سازمان ملل کشورهایی که عضون و حالا چیزایی که میتونیم ردیفش بکنیم. و البته اینجا خیلی نکات داره، خیلی چیزای خفنی من دارم میبینم. اینجا ما میتونیم build the first atomic bomb، اولی بمب اتم میتونیم اوکی بکنیم. میگه که فکشن پاورت باید به 1000 برسه. The three faction member with the highest influence at one faction. میگه یه نفر باید 3 تا کشور باید حداقل بالاترین نفوذ و اینجور چیزا رو داخلش داشته باشیم. rule the waves در امواج و اینجا ما رهبری بکنیم. حاجی یه سری ایدئولوژی دارم میبینم کرکوپرم. حالا تو یه سریش هم قفله. خیلی اینجا چیز جذابی دارم میبینم. اینجا میگه حداقل 60 کپیتال شیپ بتالیونز باید با این داشته باشیم و تو جنگ هم باشیم.
کپیتال شیپ اتک 10% میده، ناوال ای اتک رو منفی 20% میاره پایین‌تر. ولی خب یه دونه ریسرچ بونوس خفن میده. اینا چیه؟ شورت ترم، قراردادهای کوتاه مدت، دیولپ جوین ریسرچ. خب ببینیم بچه‌ها، من اصلا هیچی نمیدونم راجع به اینا، ولی خب ناخودآگاه میریم تو دیفالت ها و بیسیک هایی که داریم. اونا هم چیه؟ اگه یادتون باشه یه سری دیدید ریسرچ ها مثل سوئد و اینجور چیزا، اینا فوکس های مشترک المنافع دارن. مثلا تو این بخششون فوکس های مثلا مشترک المنافع دارن، به نفر به مثلا یک کشور 10% ثبات سیاسی رو بره انقدر میده، اینو به این میدن. احتمالاً هم اینا رو خیلی تغییرات جدی توش انجام دادن و بردنش تو فاز دیگری. یه همچین حسی هم دارم میکنم تو این قضیه‌های کشورهای اسکاندیناوی و اینا رو آورده تو اینجا. یعنی چی؟ قراردادهای مثلا کوتاه مدت و فلان و اینا، مثلا شما اینا رو میریم میگه مثلا حداقل باید 106 تا دیویژن داشته باشین، اینو داشته باشیم جون کمند استراگل. ببین میدونی مثل چی میمونه؟ یادتونه مثلا ایران میاد قرارداد شانگهای اینا رو امضا میکنه و فلان و اینا، میگه باید یه سری پیش نیازها برسی و به اونا برسی. خیلی حاجی من دارم میرم تو فاز ملنیوم دار، میرم تو اون چی داره اضافه میشه. حالا کلی چیزای دیگه مثلا اینجا میگه خب اگه 100 تا فکشن پاور پروجکشن این الایت داشته باشیم و اینا رو بریم جلو، میگه any allied country، میگه هیچ بگید کشوری که بگید متحدتون باشه نباید فاشیست باشه. اگه این خب اینو بریم 5% وار ساپورت به تمامی کشورها میده، 10 تا کشور 12 تا کشور میده، 25 تا آرمی اکسپریانس، دیکلر وار آن کمونیست، اعلان جنگ به کمونیست میده. اینجا 5% وار ساپورت. یه سری قراردادهای واجی خیلی سنگینی دارین میبینیم، یعنی بازی رو فوق العاده سنگینش کرده. یعنی حتی ما اینجا تو سمت مالزی میبینیم که اینجا حجم سنگینی از متریال ها و اینا استفاده میکنه. اسپای مستر رو داریم و کلی ریسرچ های جذاب دیگه. حالا این تازه بخش ماجراستا. ببین اولین آیکون کلی دنیا این چیه؟ مدیوم ترم، یعنی قراردادهای میان برد مدت، حالا میان مدت فلان، که خب ببینید احساس میکنم مثلا همین فوکس های توی بریتانیا میسری چیزاش عوض شده. ببین ما یه چیزایی تحت عنوان اینجاها رو داشتیم که مثلا به کشورهای سری بونوس میداد، مثلا اینجاها. ببین مثلا اون کارخونهایی که اضافه میکنه نمیکنه و یه سری قراردادهای آتی و اینا رو همه رو آورده اینجا. اوکی، پروتکت the artist of trade، از تجارت چیزمون حمایت بکنیم دیگه، اون تجارت جهانی که حالا واسه خودمون درست کردیم. کانکوست مثلا بریتانی اینجا فکر کنم مربوط به چیزه، شمال غربی فرانسه است بریتانی. آره ببین مثلا میگه اگه اینو داشته باشیم اوکی نسبت به فتوحات، اوکی کانکوست فتوحات، یه دونه آنتی ایر بهتون میده، یه دونه ایر بیس بهتون میده، یه دونه ناوال بیس بهتون میده. مثلا خب دیگه ببینیم چیا میده. اینا همشون ناوال بیس و اینجور چیزا میدن. ریسورس و منابع هم که میبینید زیر ساخت بهتون میدن. حالا اینا رو ادامه تر بچه‌ها میریم بازی میکنیم قشنگ، قطعا با آلمان بازی میکنیم، حال میکنیم. این هم خب داریم دیگه، بیلد فرست اتمیک، دیفیت کمونیست. اینجا باید کمونیست‌ها حالا مثلا ایونت دیگه مثلا میزنیم، کمونیست‌ها رو شکست بدیم، فاشیست‌ها رو شکست بدیم که 100 تا پروتکل پاور بهتون میده. اکسپاند سیویلیان اینداستری، میگه every faction member چی موجی ببینید چیو داره that control at least a total of 500 military factory. میگه حداقل اگه میگه به اضافه کنم هر 500 تا اگه کارخونه به کل اعضای ممبر و فلان داشته باشیم یه دونه پوینت بهمون میده. یه همچین چیزایی داره. وین د وار، جنگ هم پیروز بشیم، رول د ویوز و کلی چیزای دیگه که حالا مختلف هم میتونیم اینا رو بریم جلو. این تازه واسه این قسمت بود، فکشن گولز، اهداف فکشن. خب پس گفتیم واسه قرارداد کوتاه مدت داریم، میان مدت داریم و بلند مدت داریم. حالا بعدی چیه؟ فکشن رولز، فرمان روایی فکشنمون چجوری باشه، یعنی ما کشورهایی که ممبر و اعضامون میان میشن چجوری بشه. Who can they remove from the faction. خب مثلا اینجا مثلا میتونیم هیچ کشور مثلا نان دموکراتی رو ما نمیتونیم این کارو بکنیم، کمونیستا رو این کارو بکنیم یا فاشیستا رو بکنیم. آهان کیا رو میتونیم از فکشن ریموو بکنیم؟ این از این. Who can be removed from the faction. چه کسایی میتونن از فکشن
خارج بشن یا پاکشون بکنیم. اونایی که مثلا تهدید میکنن احتمالاً خب تنش زیادی ایجاد میکنن. اونایی که دارن مثلا جنگای استقلال طلبانه و فلان و اینا ایجاد میکنن. خب when can our leader change؟ چه زمانی لیدر ما میتونه عوض بشه؟ میگه فکشن مانیفستمون زیر 35% باشه. فکر کنم اینو داره میگه دیفنس آف دموکراسی. نمیدونم مانیفستمون رو دقیقا کجا مینویسه. لیدر cannot change، لیدر تحت هیچ شرطی نمیتونه تغییر بکنه. دیگه چی داریم؟ when can our leader change؟ چه زمانی لیدر ما میتونه عوض بشه؟ اینا بر اساس کارخونه‌است. when can our leader change من پاور ریکویر. این بر اساس من پاوره، این بر اساس کارخونه است، این بر اساس نفوذه. ببینید چیزای مختلف داریم دیگه. should we support occupied member؟ حالا اون کشورهایی که مثلا ما چی بهش میگن گرفتیمشون رو، مثل بریتانیا دیگه. بریتانیا مثلا این زمینا رو گرفته، باید از اینا حمایت بکنیم، زمینایی که گرفتیم. چه کسایی میتونن وارد فکشن بشن؟ آجی پشمم چقدر ایدئولوژی سنگ. ببین خیلی کثافت کاری میشه کرد. یعنی این چیزی که من دارم میبینم تو بازی مولتی پلی خیلی کثافت کاری میشه کرد. Who can join the faction? Countries not in offensive war. دیگه ایدئولوژی ها چه کشوری میگه تمامی کشورها میتونن وارد جنگ بشن جز اینکه فاشیست بشن. هیچ کشور فاشیستی نمیتونه. Who can join the faction؟ بر اساس جغرافی مثلا منطقه آفریقا فقط میتونن جوین بدن، نمیدونم منطقه همسایه‌ها میتونن جوین بدن. اونا اینم بر اساس جنگه که حالا چیزای مختلف داریم. دیگه چی میگه how should we act in peace conference؟ چجوری باید توی پیس کنفرانس عمل بکنید؟ بچه اینو خیلی حواستون رو جمع بکنید. اگه مثلا آلمان باشین و اینا تیکشو یه چیز دیگه بزنیم، مثلا میبینید حاجی نمیتونید شوروی رو بگیریم. liberation others یعنی چی؟ شما هدف جنگیتون فقط آزادسازی کشور است، نمیتونید زمینی مستقیم و مستقل داشته باشین. recover our claim زمین هامون رو پس بگیریم. خیلی چیز حقیه. این تازه بخش فکشن رولرز بود. فکشن ریسرچ ما سری تحقیقات و ریسرچ ها داریم. must complete short term goal. خب ببینید این میگه باید اهداف کوتاه مدتمون رو تکمیل بکنیم. مثلا میگم 220 تا ما کلا در مجموع مثلا میگم ریسرچ داریم، باید 184 تا داریم، باید یه چند تا اضافه بکنیم. یا که آسون ترینش تعداد دیویژنامون رو به 106 تا برسونیم. اینم به کلا توتال ها مجموع فکر کنم دیویژن هاست. آره اینو انجام بدیم. حالا یه سری ریسرچ ها و تحقیقات داریم. فکشن میلیتری اپریشن عملیات های نظامی داریم، همه رو میریم جلوتر بچه بازی میکنیم. عملیات های جاسوسی هم خیلی حق شد. حالا بریم جرونی رو ببینیم. این تازه فقط یه بخش بازی ها که جدید اضافه شده. فکشن خب همونطور که مشاهده میکنین شورت ترمای مختلفی داریم. develop joint research. یادتونه مثلا یه تایمی از بازی یه ریسرچی مثلا ایتالیا میرفت با آلمان و ژاپن یه قرارداد 3 جانبه نظامی یا مثلا قرارداد 3 جانبه تحقیقاتی با هم میبستیم که مثلا به تو مثلا نیوی اکسپریانس میداد. این تقریبا تو همون فازاس و اینا. حالا چیزای میان مدت و لانگ ترم دیفرنت کمونیستا رو شکست بدین. حالا من نمیدونم آنتندیش به خاطر چیزه وین د وار جنگ رو ببرین. و حالا اینام دیگه چیزای مختلف دیگه independent countries و کلی چیزای دیگه. و الان تک حزب و تک فکشن داشتم آلمانه. خب اینا به کنار، ما اینجا آفیس کورپس رو داریم که قیافش عوض شده و همونطور که مشاهده میکنیم داکتریان ها هم عوض شده. آیا تغییراتی تو اینجا داریم؟ توی تاکتیک های اینجا من چیز خاصی نمیبینم. نه والا نداریم. اینجا ادمیرال هامون رو داریم. اینجا کماندرهای جدید احتمالاً اضافه نشدن، همون قبلی هست، ولی خب داکتریان ها تغییر پیدا کردن. موزیک رو داریم، موزیک جدید هم داریم. خب بچه ما موبایل وارفر رو داریم که تحت فرمان موبایل وارفر ما 10% دیویژن اسپید میگیریم و 20% پلنینگ اسپید میگیریم و تاکتیک unexpected thrust، یعنی مثلا من میدونم همش چی میشه ولی فارسیشو واقعا نمیدونم. unexpected غیر پیش بینی، trust هم اون truth. آره ولش کن بچه. ما در اصل
موبایل وارفر بر اساس داکشریان رو داریم که سافت اتک و ساپورت آرتلری سافت اتک 5% 10% رو داریم مشاهده میکنیم. گرند بتلیون رو داریم و کلی چیزای دیگه. حالا کشورهای مختلف همه رو تست میکنیم. مثلا بر اساس نیروهای نظامی ما بریم جلو، روش کلیک میکنیم، میبینید بچه‌ها مسیرهای مختلفی داره. حالا من نمیدونم با تیک کردن اینا قسمت بعدی چه جوری میشه. بچه‌ها تست میکنیم یه مچ ترای هارد خفن بریم جلو. خب ببین، اولی که مثلا میگه خب یه دونه ریسرچ تراک بهتون میده، دوم میگه مانتین اینفنتری و تمامی اینفنتری ها و موتوریزا بهتون اینترنچمنت میده، یعنی تو فاز دیفنسیو پوزیشن میده. لارج یونیت تاکتیک ازولت اینفنتری 10% بهتون سافت اتک میده. مانتین اینفنتری هیچی دیگه چی همه رو زد ترکوند دیگه. پیپل میلیتاری این میگه گوریلا تاکتیک رو باید داشته باشیم. مثلا منطقی ترین واسه آلمان من که دارم میبینم، واسه اولی مثلا مثال میگم مثال این که فاز دفاعی مونه بریم جلو. حالا ببینید اینو که شما میزنیم برفرض ما چیزای جدید داریم. اینترنچمنت اسپید داریم، دوباره اینجا بهتون 10% دیفنس میده، ارگانیزیشن میده. اینترنچمنت رو دوباره 20% میبره بالا، 10% اینجا بهتون سافت اتک میده و دوباره اینجا 20%. این بیشتر فاز کشوریه که مثل شوروی میخواد دفاع بکنه. لارج یونیت تاکتیک باز هم اینم مربوط به شورویه. گریت فور اینفنتری من منطقی ترین حالت میگم اینه. انجینیر کمپانیو بهمون اینترنچمنت میده، دیفنسیو بهمون میدن، فیلد هاسپیتال، سافت اتک، دوباره سافت اتک اینجا داریم، لگ اینفنتری دوباره و چیزهای مختلف. حالا برفرض دیگه اینجا مسیرهای توپخونه ایمون رو داریم که توپخونه هامون خیلی خفنش کرده بچه‌ها، خیلی خفنش که توپخونه‌مون بر چه اساسی شلیک بکنن داستانه. یا مثلا تانکامون ما 6 تا تانکای مختلف داریم. آرمورد کاوالری، سوار نظام، تانک دیسترویر فورس، چه بافای موبایل دیفنس. این بیشتر واسه شوروی جوابه، البته خب بستگی داره. اینجا تانکار ریکاور ریت میگیرن، ارگانیزیشن میگیرن، دوباره اینجا ارگانیزیشن میگیرن، زیاد نیست. و اینجا آپریشن ها، عملیات هامون بچه چی باشه. خب ببین یکی از مهمترین چیزاست دیگه، دپریشن دیفنس. احتمالاً این بهمون منپاور هم بده. نه نمیده، 20% سافت اتک به این روی زمینی میدن. همه اینا رو بچه مثلا تخصصی بچه میریم تست میکنیم، فقط میخوایم آپدیت جدید رو صرفاً نشون بدیم. داکتریانای دریایی مونم اصلا اومده تقسیم بندی کرده تک تک بخشا رو. تو ایرمون هم همینه. فایتر اتک خیلی حاجی تخصصی و خفن شده ها. اسپشیال هم که خب همون اسپشیال قبلیه فقط این اضافه شده. رنجرز اگه تون باشه ما اینجا رنجرز رو باز میکردیم. ریکار رنجر آره اینجا اصلا کلن آورده تو قسمت جنگل و اینجور چیزا هم اضافه کرده. یه سری چیزا احساس میکنم بله فورست و جنگل و این سری مناطق. خب این اولین تغییرات بهینه بازی بود که راجبش توضیح دادیم. بریم سراغ ژاپن. حسابا اینجا تازه میتونید آقای کیوسوکو اوکادا زیر رهبری چرا ما چیز نداریم امپراتورو استراتژیک لوجستیک. حاجی چقدر خوب شده این آیکونا رو اضافه کرده. ببین بچه ما اینجا آیکونای جدید هم داریم. ناوال هد کوارتر سرکردگی. حاجی این دیدین چی بود؟ نیروی نظامی. ببین وقتی یه همچین چیزی من دارم میبینم ناوال هد کوارتر، یعنی اون کسی که بالاترین قدرت نظامی و دریایی رو داشته باشه، بالا دریا سالار باشه، احتمال ترور کردنش هم هست. نمیدونم یه همچین حسی داره به دست پیدا میکنه. حالا مثلا 3 نفر دیگه هم فکر کنم میتونیم انتخاب بکنیم یعنی اینجوری نیست که فقط همین یه دونه باشه. حالا بر اساس اون چیزایی که وجود داره میبریمش جلو. بچا فوکس های ژاپن همونطور که مستحضر هستیم ما فوکس سیری جدید داریم. همیشه ما کدوم مسیر رو میرفتیم یا خدا حاجی اینا رو حاجی ژاپن یه دنیای عجیب غریبی شد. مثلا از مسیر اصلی خودمون کو هیچ چی دیگه حاجی باید انقدر بشینیم دوباره ژاپن بازی کنیم تا یاد بگیریم. اصلا یا خودو چقدر فوکس داره این.
بچه بخش جدید داریم امپریال اینفلوئنس، نفوذ امپراتوری هیروهیتو. میگه که بافای منفی میده بهمون، دمش هم گرم. حالا اینجا ما میتونیم کلیک بکنیم، مثلا پروتکل پاور میدیم، اینجا وضعیت نفوذها و وضعیت ساخت و سازهای بهتر و خفن‌تری میگیریم. توی دیسیژن ها چیا داریم؟ The Imperial Way مسیر امپراتوری داریم، Eternal Faction دیگه مسیر شوروی رو تست بکنیم، یه جنگ خانمانسوز رو داریم. اینا بچه باید بازی بکنیم باشون تا دستمون بیاد. بذار من TD باگ رو بزنم بریم سراغ کشورهای فیلیپین و اینا. خب این چیه؟ بسونم. آها تگ فی. بچه فیلیپین هم مستحضر هستین، فوکس های جدید داره، پاپت های آمریکاست، الاید وید ژاپن رو حتی میتونید برید، الاید وید یو اس ای رو هم میتونید برید. دلتا اف منیلا جان، یا خدا چه بافایی. ریکورد اینجا بچه احتمالا جنگ داخلی یا مثلا کشور رو از دست بدیم، یه سری شورش ها میتونیم داخل کشور بکنیم احتمالا. همچین مسیرهای جذابی رو بچه داریم با فیلیپین، خیلی باحال شده. تگ چین، چین بچه این ورم چین رو هم داریم. دانگوا خب بله کاملا عوض شده و اون چینی که از قبل میشناختین اصلا یه چین دیگه شده. یا خدا بنازم. بچه اینا رو تک تک باید بریم بشینیم بازی بکنیم ببینیم داستانم چی میشه. مثلا این اولی میشه گفت will be replaced in the shine independent for dialing. اینا رو که کلا پرتش میکنیم بیرون و چند کایشک رو و یکی دیگه میاد مملکت رو در دستان و چنگاله خوش میاد. چقدر فوکس های زیاده یا خدا. مثلا تگ CIC درسته؟ SIC تگ SIC. مثل این کشورها حالا گوگلی منگولی هم اینا رو چک بکنیم. اینا بچه فوکساشون به صورت بیسیک و پایه است و تقریبا همونه دیگه، زیاد چیز خاصی نداره. یا مثلا باید کمونیستی رو برن جلو یا اینا رو هم برن جلو. تگ PRC بذار ببینیم واسه کمونیستا. یا خدا ماوکو ما الان نمیاد نه؟ نمیدونم شاید یکم رهبریت گنده تر بشه بیاد. حاجی چقدر این خفنه. یه کمونیست چاینامون نسه؟ و داداشم ماوزدونگ اینجاست فکر کنم درسته؟ The leadership of ماوزدونگ. اینجا ماوزدونگ رو هم میتونیم بریم تحت رهبریت. ولی اینجا بچه پاور آف استراگل رو داریم که قدرت و رهبری دست چه کسایی باشه، ماوزدونگ باشه یا در دستان بولشویکس ها باشه. آره این کلیت ماجرا و داستان بود. حالا میریم جلو. قسمت تریدینگ رو ببینیم عوض شده، قسمت فسیلیتی ها و اینا. بچه ناوال هدکوارتر داریم. حالا این چی هست؟ میگه این ساختمون بهت اجازه میده یه دونه ادمیرال رو بیارید که بالاترین تاثیر رو روی تاسک فورس ها و عملیات های دریایی داشته باشه. اینم واجه چیز سنگینی و حقی شد. آره یا حسین این چیه؟ کل زغال سنگ میشه؟ اینو جدید اضافه نکردن؟ نمیدونم احساس کنم اینم جدید اضافه کردن. تگ جرمنی بس ببینیم آلمان چیزی اضافه نشده. بچه کلی قسمت های دریایی و اینا همه چیزا شکل و شمایلش اینا عوض شده. اصلا یه مسیری داریم جذاب. بله تانکای آلمانی. بچه اینجا شما دارین تمدن میبینین، اون ور داشتین سگدونی و اینجور چیزا میدین. خب واقعا هم همینه. اتوبانای اینجا کجا، اون ور کجا. تو ریسرچ های تغییراتی داریم تو اینا که نه والا، فقط اینجا قسمت رنجرز اضافه شده. تو قسمت آپریشن ها و اینجا ما چیز جدیدی نداریم. تو قسمت آرمور ها چیز جدیدی نداریم. تو قسمت توپخونه ها چیز جدیدی نداریم. تو قسمت های دریایی هم احتمالاً این آیس کامپوسیو ریلوی این چیز جدیدیه، اینو جدیدن داریم. و همچنین این های سپید ویتر انجینیر اینا هم جدیده. پس یکم رو قسمت دریایی کار کرد. خب ببینید ما اینجا
او ایمپروو ریپر شیپ. خب ببین این چیز حقیه ها، اینکه بتونی کشتی رو سریع ریپر بکنی. اینم جدید اضافه شده. قسمت هوایی چیز جدیدی نداریم، قسمت ها اینجا نداریم و قسمت کارخونه ها هم چیز جدیدی نیومده. بچه این کلیت DLC جدید و آپدیت جدید. حالا اگه کشوری مد نظرتون رو حتما کامنت بذارید ببینیم داستان و داداشم هیرویتا جریانش و داستانش چجوری میشه. لایک کامنت سابسکرایب فراموش نشه. در کسایی باید میکنن گم بی‌صبرانه منتظرین باشین که بریم سراغ بازی. ان شاءالله سالم و واقعا سلامت باشیم. والله به خدا من به چخ رفتم یه مدت طویل مدتی. دمتون گرم. ایشالله ویدیو رو سریع دوباره بچه قلتکش رو میگیریم درست میکنیم. نگران نباشید. تایم ویدیو رو هم لطفا خواهش میکنم بذارید تو فاز همون 25 دقیقه 30 دقیقه باشه که بتونم ویدیوی طولانی تری با کشورهای جدید آزمون و خطا. میخوام یکم دوستانه و رفاقتی بریم جلو، زیاد سختش نکنیم. انقدر زندگی جدی بهتون میگم سخت فلو اینا، آدم دیگه حال جدی بودن هم تو خیلی چیزا نداره. دمتون گرم. مرسی که درک میکنید. بزودی پا باشید. بعدی میبینم تو مثل زنگه. دمتون گرم باشه.